بهترینه. کم پایین‌تر محمد حسین. خبرنیم. استادای کشیده. آتیش. تو نور آسمایی داشتی. آتا افتاد. یخشی. باز. واه کس. میگم نیاردی دوزار. میگم تو موچار است. فقط اون خاک شه بوده دیگه خاک برم اینا که اکرایش نه
Sandal bol şey mi? Đây Mahamasan apa? Ya dakika şu an gidiyor ya. Ne koyacağız? Sana karab. لا خوش برادر Yallah. Ya.
خدای پاک پروردگار همین سرک را قدمش نکنه. الهام جوانک در استرالیا در ایران دار جای. برادرای در استرالیا خیلی تشکر. پیسه را ایدین بودجه خیلی خوب. دیگه آقای مستر امان آورد میشه که بیل آورده امروز یعنی سربلگی دانه قرقول کلی موتورا مشکل داشت در زمستان معمولا. دیگه اینمی جور شد خیلی هوار صاف سوترا ما دیگه این آقا جمعه اینقدر باچار خیلی می سرک رفت دانه خوش را مگر اگر کارد کچوکشی گرفته کون حال نی بسم الله. تکیه تشکر از برادرای استرالیا. الله رب چک چک